انقلاب شد تو عراق حدود 50 سال قبل، بیشتر کمتر. قبلش مظالمی بود، سالها ظلم ها شد. به اسم از بین بردن مظالم یه انقلاب، به اسم اینکه ظلم ورچینده بشه میخوان ظلم را کنار بزنن. اونقدر بعضی شخصیات اون روز عراق باورشون شد این مطلب که یادم یکی از شخصیات معروف عراق تلگراف زد برای رئیس انقلاب اون روز، زعیم اون روز انقلاب، این آیه شریفه را نوشت: و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی. تو نبودی که انقلاب کردی، خدا انقلاب. چند سالی گذشت، همون زعیم، همون رئیس، همون حاکم و ما رمیت اذ رمیت شروع کرد در افتادن با امام حسین، با شعائر. یادم منع کرد، مؤمنین هم اعتنا به منع نکردن، بیرون اومدن. اینا یه عده‌شون که تونستن بگیرن گرفتن، برد زخماشون میگفتن فلفل و نمک میره. کشور اسلامی مردمش انقلاب میکنن. آخه حکومتی که به اسم مردم اومده با باتوم میاد میزنه، باتوم مال مردم میزنه، مردم تانک مردم میزنه تو مردم. حکومت اسلامی ملت خودش به خاطری که یه تظاهرات کرده با باتوم میزنه و یه عده رو میکشه، به خاک خون میکشه. چی توقع؟ کسی که و ما رمیت اذ رمیت سال دیگه هم محرم زنده نبود، خود همون مردم کشتنش. خدا هم ذالک لهم خزی فی الدنیا و لهم فی الاخره. خزی دنیا که خود ملت خودشون لعنشون میکنه، شبنامه ضدشون مینویسه، خورده توسعه پیدا کرد علنی ضدشون قیام میکنه، اونم میکشه، اونم میبنده، اونم جوونا گول نخوری پدراتون که بعضیاشون گول خوردن نشید. هر چی میگن نگید راست میگه، نگید درست میگه. تاریخ پیغمبر خودتون میگه، درست میگه، درست میگه، پیغمبر خودتون.